قبلا فرمود که حشر و اعمال انسان به شکل خاص انجام می شود زمانی که انسان از دنیا رفت و وفات کرد. از آن زمان این انسان بهشتش و دوزخش آغاز می شود و تمامی اعمال قبلی او آشکار می شود. و این نکته مهم را هم عرضه داشتیم خدمت عزیزان که مهمترین بحثی که در مورد جهنم و بهشت و به خصوص جهنم و دوزخ هست این است که همه آنچه که در جهنم و دوزخ اتفاق می افتد نتیجه تجسد و تجسم اعمال انسان هاست. انسان ها اعمال خود رو و اشاره کردیم که احوال خود رو و افکار خود رو به صورت جسمانی و جسد ملاحظه می کنند. اگر در اینجا کاری کرده اند که در آن دنیا معادل آتش است، آن آتش در آن دنیا گریبان اینها رو خواهد گرفت. و این هم بحث شد که چنین نیست که ما بپنداریم که خداوند خود اقدام به سوزاندن انسانها می کند، چرا که چنین چیزی از صفت رحمانیت و رحیمیت او به دور است، بلکه رحمانیت و رحیمیت الهی بدین شکل تجلی پیدا کرده است که ما را از آثار وضعی اعمال و افکار و احوال خودمان با خبر ساخته است. خداوند به ما فرموده است که اگر چنین کنید چنان خواهد شد، نه اینکه خداوند خود اقدام به شکنجه انسان کند، اقدام به سوزاندن انسان کند. این انسان است که با اعمالی که انجام می‌دهد آن جسد رو، آن جسم برزخی و دوزخی رو برای خود تدارک می‌بیند. انسان هست که اعمال خود رو به شکل دوزخ یا به شکل بهشت نمایش می‌دهد و نشان می‌دهد، مانند آن عملی که مثلا کسی پس از خوردن زهر برایش اتفاق می‌افتد و بدنش البته دچار مشکلات حاد می‌شود و مرگ به سراغ او می‌آید، و مانند اینکه کسی از بالای بلندی خود را به پایین بیندازد به خاطر اینکه قانونمندی که خداوند دارد و سنن الهیه که بر تمامی جهان جاری و ساری است موجب می شود کسی که قانون جاذبه رو در نظر نگیرد آن وقت است که حتما وقتی افتاد از بالای یک بلندی بسیار شاهق آن وقت است که دیگر هیچ چاره‌ای ندارد جز اینکه بدن او متلاشی شود و آن به شکل تجسد این شخص خودش رو نشان می‌دهد. آن سنت و آن قانون خود رو به شکل پاره پاره شدن بدن انسان نشان می‌دهد. قانون الهی است که شیئی که تیز است، نوک تیز است، البته با این جسم ما سنخیت ندارد. طبیعتاً اگر کاردی در درون شکم کسی فرو رفت، البته اثر وضعی آن و اثر موضعی آن این خواهد بود که بدن او متلاشی خواهد شد، قسمتی از بدن او آسیب خواهد دید و ممکن است به مرگ او هم منجر شود. این هیچ ربطی به خود چاقو یا خود خداوند ندارد. این قانونمندی هایی که وجود دارد، این قانونمندی ها موجب آن می شود کسی که برود و مثلا در دریا غرق شود، خب این هم مربوط به قانونمندی هاست. همه این مسائلی که هست مربوط به سنن الهی و قانونمندی های الهی است و این بهشت و دوزخی که وجود دارد آن تجسد و تجسم اعمال، افکار و احوال و حالات انسان هاست. بنابراین خداوند ما رو برحذر می‌دارد از این که کارهای بد بکنیم، و اگر کار بد کردیم مفهومش این است که این کار بد ما به جسم آتش در خواهد آمد، در جسد آتش بدن و جسد ما را خواهد سوزاند، و این همان قانونمندی است. قانونمندی هایی که خداوند در
جهان قرار داده و یکی از وظایف مهم علوم، شاید بتوان گفت مهمترین وظیفه علوم بشری، همین کشف قانونمندی هاست. وظیفه علم ریاضیات کشف قانونمندی ها و سنن اعداد هست. مثلا علم فیزیک وظیفه‌اش کشف سنت های حرکت در این جهان مادی هست. علم زیستشناسی وظیفه‌اش کشف تجسدهای حیات هست و این حیاتی که وجود داره این قانونمندی ها رو بررسی میکنند. در همه موارد، همه علومی که اکنون ما از آن بهره‌مند میشویم و بسیار گرامی داریم، همه اینها و همه این آزمایشگاه ها و لابراتوار هایی که در جهان ساخته میشود و مشغول تحقیق و پژوهش هستند و دانشمندان بزرگی در همه این عرصه ها تلاش میکنند، همه اینها به خاطر این است که این سنت های الهی که خداوند قرار داده در جهان اینها رو کشف بکنند. همچنین از سنت های دیگری که توسط افراد دیگری به ما نشان داده میشود و بیان میشود، توسط انبیا و اولیا و اوصیا این سنت های الهی بیان میشود. آنهایی که خیلی ظاهری نیست، آنهایی که در آزمایشگاه های ظاهری شاید نتوان این رو درک کرد، مانند علم تاریخ که ما نمیتوانیم اون رو در آزمایشگاه آزمایش بکنیم، ولی میتوانیم از قانونمندی های خاصی که در آن علم وجود دارد از آن بهره ببریم. مانند علم فلسفه که نمیتوانیم آن رو در آزمایشگاه بررسی کنیم، با روش های علوم تجربی که مشاهده و آزمون و ایجاد تئوری و فرضیه و قانون علمی هست، با اینها نمیتوانیم به آن دست پیدا کنیم. اما این قوانین علمی، قانونهای علمی در علوم انسانی شرایط خاص خودش رو دارد، در جامعه شناسی شرایط خاص خودش رو دارد، در روان شناسی، در سایر علوم، اینها خود واجد حرکت هستند و همه اینها یک هدف بیشتر ندارند. هدفشان این است که بتوانند قانونمندی هایی که در جهان هست رو کشف و هویدا بکنند و ما رو از قانونمندی ها مطلع کنند. و از این جهت است که قانونمندی هایی هم هست که بین این جهان و جهان دیگر است. قانونمندی هایی هست میان ناسوت و ملکوت، و ما چون به ملکوت دسترسی نداریم، از این جهت افرادی که از آن سوی ملکوت آمده اند، آنان می آیند و قانونمندی های آنجا را به ما گوش زد می کنند. آنها این قانونمندی ها را به ما بیان می کنند. هر کس این قانونمندی را باور کرد و قبول کرد، البته او سعادتمند خواهد شد. هر کس این قانونمندی و این سنت را نپذیرفت، البته راه به جای دیگری خواهد بود. از این جهت است که هیچ کدام از این بهشت و دوزخ و سایر مسائلی که پیش می آید، هیچ کدام در حقیقت آنگونه تعبیر نمی شوند که تصور کنیم شکنجهگری آن بالا ایستاده است و قدرت کامل خود را می خواهد نشان دهد و بگوید هر کس چنین کند چنان خواهم کرد و چنین نکند چنین شکنجه خواهم کرد. چنین نیست، بلکه آنچه که وجود دارد، آنچه که موجود است، سنت‌های الهی است، سنت‌های بی‌نهایت الهی است. آن قانونمندی‌های بسیار بسیار فراوان و عظیم و بسیار پیچیده جهان است که اینها به صورت جسدوار و جسموار خود را نشان می‌دهند. مثلا شما یک فرد معتاد رو مثلا در نظر بگید، معتاد به مواد مخدر باشد، خب شما اثرات وضعی رو بعد از 10 سال، بعد از 20 سال در چهره او مشاهده خواهید کرد. آیا این تقصیر چه کسی است که چنین تجسد و تجسمی نسبت به این شخص اتفاق افتاده است؟ تقصیر هیچ کس نیست. اثر وضعی آن کاری که او کرده است، اثر وضعی آن فعل او منجر به این شده است. در قرآن هست که یعرف المجرمون بسیماهم، در آن زمان مجرمان با سیمای خودشان شناخته می شوند. یعنی اینکه در این جهان هر کس که کاری می کند، البته در لایه های انرژی او
جذب می شود و نگهداری می شود. چون این نیست که ما تصور کنیم که کاری که انجام دادیم خارج از بدن ما بود. نه، ما وقتی که هر عملی را انجام می دهیم، این در لایه های انرژی که بدن ما ذخیره می شود و نهایتا منجر به تجسد می شود. با اینکه لطیف است این انرژی ها، ولی به هر حال انرژی هم به نوعی از جنس ماده هست و ماده و انرژی قابل تبدیل به یکدیگرند. و همه این اعمالی که ما انجام می دهیم، همه این افکاری که در ذهنمان داریم، فکری که ما داریم به عنوان انرژی هست و او ساطع می شود و همه رو در بر می گیرد. شما در کنار شخص غمگینی بنشینید، هیچ سخن با او نگویید، بعد از چند ساعت اگر از او دور شوید احساس غم خواهید کرد. این غم از کجا آمده است؟ از همان انرژی هایی که تداخل کرده و وجود شما رو در بر گرفته و از ایشان به شما رخنه کرده است. از این جهت است که میگویند همنشین تو از تو به باید تا تو را عقل و دین بیفزاید. از این جهت است که این همه در متون اسلامی بیان کردند که ببین کنار چه کسی مینشینی، چون به هر حال این تشعشعاتی که از بدن انسان خارج می شود، اون گفتند دانشمندان پاراسایکولوژی که این 1.5 متر در اطراف هر انسان نزدیکتر که به جسم می شود شدیدتر است و دورتر اگر باشد لطیفتر است و این حاله های بشر در هم تداخل پیدا می کنند. انسانی که در کنار انسان دیگر می نشیند دانسته یا ندانسته در او اثر می گذارد. این رو به این مثال زدم که ما خیلی وقتها کارهایی رو می کنیم و اعمالی رو انجام می دهیم ولی خود از آن بی خبریم. معمولا کسانی که اسبهای خوب رو نگهداری می کنند، وقتی یک اسبی که خیلی وحشی هست و رام نمی شود، این اسب رو میارن در بین دو اسب میبندند، در بین دو مادیان میبندند این رو. بعد از یک هفته دو هفته کلی این اسب وحشی تغییر پیدا میکنند. آیا اینها با این سخن گفتند؟ آیا او رو به آرامش دعوت کردند؟ چه اتفاقی افتاد که چنین است؟ در مثلهای من هم داریم که میگن که اگر اسب رو با اسب ببندی، اگر هم رنگ نباشند هم خوی خواهند بود. و این خیلی مسئله مهمی است و یک حقیقتی است. این رو به عنوان مثال کوچک عرض کردم که بدانیم که هرچند که ما خیلی وقتا از آثار اعمال خودمان بیخبریم، از آثار افکار خودمان بیخبریم، ولی به هر حال همه ما در تجسد یافتن و در جسمانیت افکار خودمان هم و احوال خودمان هم دخیل هستیم. چون این نیست که الان ثابت شده است که مغز انسان اونجوری که میگم 500 وات دقیقاً میتواند برق تولید کند. 500 وات خیلی برق فراوان است. اونجوری که من از پزشکان مغز میپرسیدم این رو تایید میکردن. شما حساب بفرمایید این 500 وات چه کارهایی که نمیتواند بکند. این مخابراتی که ما داریم این امواج رو میفرستن چه اتفاقی میفتد؟ اینها توسط یک شرایط خاص این امواج رو به سوی ما میفرستند و ما اگر گیرنده مناسبی داشته باشیم البته او رو خواهیم گرفت و خواهیم توانست تصویر رو، فیلم رو، مدیاها رو توسط اون درک بکنیم. همچنین است در مورد انسانها. وقتی که من میاندیشم، افکار من و انرژی های مغزی من در همه شما اثر میگذارد، همچنان که انرژی های مغز شما در بنده اثر میگذارد و در یکدیگر اثر میگذاریم. ما هر لحظه در حال انتشار امواج مختلف هستیم. حال اگر این موج موج خوبی و برکت و انسانیت باشد، معلوم است نتیجه چه خواهد شد. اگر بود نفرت و تنفر و خشم و دشمنی و کینه باشد هم آن هم این از آز علمی هم ثابت شده است که بدن ما تشعشعاتی که دارد بر دیگران اثر می‌گذارد. طبیعی است که اینها همان اثرات وضعی است که وجود دارد. پس بنابراین ما اعمالمان و رفتارمان و احوالمان در این جهان اثر می‌گذارد، در یکدیگر اثر می‌گذارد. یک فرد عصبانی وقتی آمد خدمت شما نشست، اگر دقت بکنید همه جمع را عصبانی می‌کند و همه را عصبی می‌کند.
دقیقا به خاطر همان حالتهای معمولی که وجود دارد. از این جهت در قیامت هم چنین اتفاقی می افتد و تمامی اعمالی که ما اینجا انجام داده ایم در ذره ذره بدن ما، در سلول های ما مکین شده است و جا گرفته است. اگرچه ما قادر نباشیم که این رو آنالیز بکنیم و دریافت بکنیم و درک بکنیم، ولی مطمئنن اثر گذاشته است و همین اثرات است که این اثرات وضعی در جهان دیگر، در جهان ملکوت، در دوزخ و برزخ خود رو نشان خواهد داد. افکار ما، انرژی های مثبت ما در جهان انرژی های مثبت رو باقی خواهد گذاشت و مثبت بودن رو به همه خواهد داد و انرژی های منفی همانها رو. کارهای حلال به سمت خوبی ها خواهد برد، کارهای حرام ما رو به سمت کارهای زشت خواهد برد. و همین حلال حرام هم همچنین است، حتی حلال و حرام های شرعی همچنین. اون که گفته مثلا شما دلائل به ما بگویند که این قصه چه بوده است، چرا این سخن رو گفتن. گفتن اینها که جلسه قبل مفصلا راجع به آن سخن گفتیم. همه این اثرات وضعی وجود دارد. برای اینکه این اثرات وضعی که البته در مورد کارهای بد ما این خیلی بد خواهد بود، این اثرات وضعی بد خواهد بود، به ما گفتن که سراغ این نرو چون اثر وضعی دارد، سراغ این کار نرو، دروغ نگو چون اثر وضعی دارد. دروغ چه اثری میتواند داشته باشد؟ خب دروغ میتواند روح انسانها رو فدا کند. انرژی های بسیار منفی که از دروغ پخش می شود، از غیبت، از تهمت، از افترا وارد جامعه می شود، موجب فساد جامعه می شود. خب اینها گفتن که این کارو نکنید، نه به خاطر اینکه یکی میگوید آقا من گوش نمی کنم، خب شما گوش نکنید. این حلال حرام ها اصلا بیهوده است، اینها رو این مثلا یک عده از خود ساخته اند. خب اشکال ندارد، شما اینجور تصور بفرمایید، هیچ اجباری هم نیست، هیچ اجباری نیست که کسی حتما از حرام منتهی شود و به سمت حلال برود، آن واجبات رو انجام دهد، محرمات انجام ندهد. هیچ اجباری وجود ندارد، لا اکراه فی الدین، در دین هیچ اکراهی وجود ندارد. اما این مطلبی که دین گفته است به خاطر همین است، این همه مصلحان اجتماعی آمدن به خاطر این است که ما رو از وضعیت و از آثار وضعی آن برحذر بدارن و ببینن. اگر من این رو به عنوان یک دستور تلقی کردم، امر تلقی کردم و میگویم نه من این امر رو رعایت نمی کنم، خب اشکالی ندارد، میتواند رعایت نکند، ولی باید منتظر باشد تا اثرات وضعی ناگواری که اون عمل و آن کار برای او خواهد داشت به سرش بیاید. آن وقت بگوید من چرا آرام نیستم، چرا من آرامش ندارم. خب وقتی خدا فرمود الا بذکر الله تطمئن القلوب، با ذکر خدا قلب ها اطمینان و آرامش پیدا میکنند، اکنون گم شده بشر این آرامش هست، چرا بشر آرامش ندارد. خب همین رو خدا فرمود، خدا در قرآن فرمود، انبیا اوصیا همه گفتند ذکر خداوند اطمینان بخش است و آرامش بخش است. این یک اثر وضعی دارد. حال میتواند یک کسی این را بپذیرد، یک کسی نپذیرد. واجب گفتن این ذکر خدا، واجب گفتن نماز و روزه و اینها فقط به خاطر این است، به خاطر این است که ما یه مقدار دقت بیشتری داشته باشیم نسبت به آثار وضعی که دارد. ولی اکنون که بشر دیگر مسائل رو بهتر و بیشتر متوجه میشود با پیشرفت عظیم علوم جدید، بشر میبایست این رو به شکل خاصی ملاحظه کنند. آیا آرامش میخواهد؟ اگر نمیخواهد که هیچ چیز بحث نیست. اصلا برای کسی که آرامش نمیخواهد، برای او نماز واجب نیست که، او باید نخواند چون آرامش نمیخواهد، دوست نمیدارد آرامش. اما کسی که آرامش میخواهد، کسی که یک چیز فراتر میخواهد که با چیز دیگری در این جهان به دست نمی آید، او باید به سراغ آن برود.
چون اثر وضعی که دارد همان است. و اینجا هم عرض کردم هیچ اجباری، هیچ احصای خاصی نیست، بلکه هرچه که گفتند اولیا و مربیان دینی و الهی ما گفتند، اولیای عرفان گفتند، همه به خاطر این است که آثار وضعی که اعمال بد بر ما دارند از ما دور شود، با کلمه حرام، با کلمه مکروه، و آنهایی که آثار وضعی خوبی بر ما دارند آنها بر ما بار شوند، با کلمه واجب و مستحب. آنهایی هم که مباح است که ممکنه به نحوه استفاده ما برگردد که آیا نوشیدن این آب برای من مباح است؟ بله، نه حرام است نه حلال است، ولی بسته به این که من چگونه این آب رو بنوشم، آن وقت این اثرات وضعی خود رو بر جای خواهد نهاد. حتی به ما گفتن که چجوری آب بنوشید، چجوری حرکت کنید، حتی این جزئیات رو هم به ما گفتن. تصور بفرمایید که این جزئیات عجیبی که در فقه ما و یا در شریعت ما وجود دارد بیهوده نیست. اینها همان تبیین اثرات وضعی کارهای ما هست. گفتن که مثلا آب را وقتی میخورید آرام بخورید، در وسط نفس بگیرید و بخورید. خیلی چیزهای ساده ای هست. وقتی حرکت میکنید چنین حرکت کنید، در شب چنین حرکت کنید، در روز چنین حرکت کنید. بعضی ها تصور کردن که اینها اجباری است که برای ما، که نه، این اجبار نیست، اینها لطفی است. این همان در حقیقت تجلی ارحم و راحمینی خداوند است که خداوند اینها رو به ما فرمود که ما اثرات وضعی کارهایمان رو بیشتر درک کنیم و از اثرات وضعی بد به سوی اثرات وضعی خوب حرکت کنیم، از خوبی ها محافظت کنیم و به سمت بدی ها نرویم. اینها همان اثرات وضعی است که در کل جهان و کل کائنات با نظاممندی فعلی که ما در جهان داریم قابل درک و دریافت است. بعد می آید مثلا میگن در خواب مثلا فلان گونه نخوابید، مثلا به سمت چپ نخوابید، مکروهه مثلا. خب یکی گفت که یک شخصی بود دراز کشیده بود در یک جایی و از آبی که میرفت از رودخانه آب میخورد. یکی آمد، فرد مصلحی بود، گفت که فلانی اونجور آب نخورد. حالا به نظرش حالا درست است یا غلط است ما کاری نداریم. آمد گفت که فلانی اونجوری آب نخورد، حافظت کم میشه. این سرشو بلند کرد گفت حافظه یعنی چه؟ گفت شما بخور، شما دیگه هیچ مشکلی نداره. من فکر میکردم تو مفهوم و معنی حافظه رو میدانی. اکنون قصه این است، اون چیزی که اولیا آمدن گفتن و ما رو برحذر داشتند از یک کارهایی، ما رو به یک کارهایی تحریض و تشویق کردن، همه دقیقا به خاطر این است که آنها آن اثرات وضعی رو میدانستن و ما نمیدانیم. آنها میدانستن، آمدن ما رو آگاه کنن، چنین کنید و چنان کنید. ما اینها رو به عنوان یک دستور گرفتیم و با دستور هم که انسان معمولا مخالف دیگه، کسی به انسان بگه که این کارو بکن، اولین کاری که به نظرش میاد میگه که نه این کارو نمیکنم. به کودکان بگویید این کارو بکن، حتما برعکسش رو در یه سنین خاصی بین 3 تا 7 سالگی به بچه هر چه بگی برعکسش انجام میده. هم گاه چنین هستن و بزرگان هم از سن مثلا 18 سالگی تا 99 سالگی چنین هستن که بهشون اول بگی این کار رو بکن، اگه احساس بکنن که اجباری هست البته حتما نخواهند کرد. خب این خصلت انسانه، خدا انسان رو اینجوری آفریده است، خود چنین آفریده است. آگاه انسان هوشمند باید بداند چیست دقیقا. حتی این قوانینی که قرار دادن، قصاصی که مثلا گفتن اگر فلان کس رو کشت، مثلا بهتره به قول معروف بخشید و دیه بگیرید مثلا، ولی اگر قصاص هم بود چون نیست، دقیقا اثر وضعیه
آن عمل شخص رو که عمدن یک کسی را کشته است، اثر وضعی او رو از بین میبرد. اثر وضعی چند میلیون ساله آن و آتش چند میلیون ساله آن رها میشود. و به خاطر همین است که این رو باید بگوییم که این یک لطفیست در حق او که در همین دنیا سزایش را میبینه، تا منجر به این نشود که این اثر وضعی او میلیون ها سال مثلا شمسی گریبان او را بگیرد و در دوزخ و در آتش به خاطر کشتن انسان بیگناه و نفس محترم رو از بین بردن در آنجا مورد عقاب وضعی قرار بگیرد و اثر وضعی آن همین باشد. این است که حتی در مورد آنها همچنین است، در مورد شریعت ها، در مورد احکام، در موارد دیگر هم قصه همین است. در ادامه آن بحث ها میرسیم به این بحث. صفحه 110 کتاب لب لباب در این چاپی که دست ما هست. تمثیل کردن خواب و بیداری به مرگ و زندگی تا حالات این را بدان قیاس نمایند. خب اکنون اثرات وضعی خواب و بیداری و مرگ و زندگی رو میخواهند ما درک بکنیم. این مرگ و زندگی رو به این شکل میخوان بگن. صبح حشر کوچک است ای مستجیر، حشر اکبر را قیاس از وی بگیر. خب برای اینکه ما درک کنیم این اثر وضعی اعمال ما چگونه اتفاق میافتد، چگونه تحول مییابد، این مسئله میفرماید که صبح حشر کوچک است. صبح که از خواب بیدار شدید اول یه چند ثانیه‌ای خود رو نمییابید. کجا هستید آن چند ثانیه؟ وقتی که صبح بیدار شدید آن وقت است که حشر کوچک شما به وجود آمده است. یعنی چه؟ یعنی شب که خوابیدید قیامت شما بوده است و پس از آن که صبح شد دوباره برگشتید، آن وقت قصه عوض می شود. در قرآن آیه زیبایی هست، میفرماید که الله یتوفى الانفس حین موتها. میفرماید که خداوند نفس ها رو وفات میدهد، متوفا میکند، نفس ها رو میگیرد حین منامها. وقتی که این خوابید خداوند این روح ها رو برمیگیرد. و لتی لم تمت فی منامها، اگر کسی در این خوابش نمرد، یعنی هر کس که میخوابد خداوند روح او رو به همراه خود میبرد، میبرد تا اونجا به قول خودمان شارژ کند، به قول خودمان با او حرکت بکند که آن جنبه حیات و جنبه حقیقی در وجود او باشد. و کسانی هستند که صبح دیگه بیدار نمیشوند. معلوم است که خدا که این نفسها را برده است دیگر بر نگردانده است. پس اصل بر این است که خداوند انفس را حین منام زمان خواب با خود میبرد، توفا میکند. این روحی که خداوند در وجود انسان دمیده است، این روح را به سمت خود میکشد، چون هر جزئی به کل خود بر میگردد، هر وابسته ای به اصل خود بر میگردد، هر فرعی به اصل خود بر میگردد. اینجا خداوند میبرد. بعد میفرمون ولتی لم تمت فی منامها، اگر کسانی بودن که در خوابشان نمردند آن وقت صبح براشون اتفاق میفته. مولانا از این جهت است که میگوید که صبح حشر کوچک است ای مستجی، ای کسی که استجاره کرده ای. یعنی مستجیر یعنی پناهجو و جار یعنی همسایه. مستجیر کسی که در کنار انسان بزرگی چاره‌جویی و مکانیابی کرده است. حشر اکبر را قیاس از وی بگیر. صبح که بلند میشی معلوم نیست چیه، بعد این برمان نگاه میکنی در میابی که کجا هستی. به خصوص انسان جایی بخوابد که برای اولین بار هست و شب در جایی بخوابد که قبلا آنجا نخوابیده بود. صبح تا بیاید خود را تطبیق دهد یه مدتی طول میکشد. کودکان رو دیده اید، تطبیق اونها با جهان خیلی دیرتر انجام می شود و بعد در جاهای دیگر هم چنین است.
وقتی که انسان ها می آیند دوباره یک دریافتی دارند، دوباره می فهمند که در این جهان بوده اند و همه چیز به یادشان می آید، خاطرات دیروز، کارهایی که امروز باید بکنند و همه آن مشکلات و مسائلی که داشتن همه به سراغ آنها می آید. گویا یک سری اعمالی که بوده از همه به فکر آنها و ذهن انسان ها هجوم می آورد که وای فلان کار رو داشتم، فلان کس رو باید میدیدم، فلان جلسه رو داشتم، فلان کلاس رو داشتم. اینها رو انسان میبینه، برنامه هاش رو یادآوری میکنه و گذشته ها همش یادش میفتد که چه هست. حشر کوچک این است، حشر بزرگ چیست؟ چون این است که وقتی ما مردیم یک دفعه خواهیم دید که در جای دیگری هستیم. این متخصصان علوم روحی میگویند که خیلی از روح ها که از بدن جدا میشوند خبر ندارن که چه اتفاقی به سرشان آمده است. حتی آنهایی که مفارقت کرده اند و مرده اند و خانواده اینها دور جسدشان جمع شدن، هی اینها معمول است که در کتب روحی خیلی اینها رو تأکید کردن که اینها میان میگن که ما به خدا ما نمردیم، ما زنده هستیم، اینجا هستیم. داد میزنن، هیچ کس صداش رو نمیشنوه. میگن ما همین جا هستیم، چرا گریه میکنیم؟ هم میگم وای مرد مرد. میگه من به خدا من نمردم، من اینجا هستم. ولی کوکوش شنوا از آن عالم ناسوت این جدا شد، این وارد عالم ملکوت شد، یک عالم موازی هست در کنار آن، وارد عالم موازی ملکوت شد و این جهانهای موازی که دیگه علم هم ثابت کرده که چنین چیزی هست. یعنی مشابه این جلسه الان حداقل در 11 دنیای دیگر وجود دارد، منتها ممکن از نصف مثلا قصه تغییر کند، مثلا من یه حرفای دیگری در مثلا دنیای دهم بگم و در سه چهارم وقت هم حرفای دیگری در دنیای هشتم بگم و در دنیای دهم یکی از شما بیرون برود، مثلا در دنیای یازدهم، در جهان یازدهم یکی وارد شود. این تغییرات کوچک و مختصری اتفاق خواهد افتاد، نه اینکه همه چیز با هم متفاوت است. از این جهت است که این جهان‌های موازی وجود دارد. وقتی شخص مرده است هیچ کس توجه نمی‌کند که این چگونه مرده است، چه شده است، چه اتفاقی افتاده است. او فکر می‌کند که مرده است ولی مرگی وجود ندارد. آنچه که نمی‌میرد روح است، روح جاودانه است و روح هرگز نخواهد مرد، چرا که از جانب خداوند است. اما چون ما این درک و دریافت رو در این جهان نداریم، از این جهت محکم به این عالم چسبیده ایم و می ترسیم از اینکه از این جهان رها شویم. ولی اگر بدانیم مانند آن جوجه‌ای که داخل تخم مرغ است و نمی خواهد بیرون بیاید، با هزار حرکت به او می گویند بیا بیرون بیرون، خیلی خبرها هست، می گوید نه خبرها همش داخل این کاخ سفید رنگی است که من در آن هستم. به جنین وقتی می گویند، به کودک، به طفل میگویند که از جنین مادر بیا بیرون، آنجا خیلی تنگ و تاریک است، غذایت خون است، بیا بیرون ببین چه خوردنی هایی است، چه زیبایی هایی وجود دارد. باور نمی کنند، میگه نه جهان همین جاست که هست، بهترین جای دنیا همین جاست. وقتی بیرون آمد آن وقت میفهمد چه بوده است. همچنان در این جهان همچنین هستیم. ما وقتی که از این جهان به جهان دیگر رفتیم این توجه رو پیدا خواهیم کرد. اولیای الهی آمدند تا به ما بگویند که زودتر از اینجا رفتن بدان که اینجا کجاست و در اینجا بهره ببر. اثرات وضعی که در این جهان بر تو بار خواهد شد رو اصلاح کن و نگذار که آن دنیای دیگرت بد شود. مانند یک بچه که در پدر و مادر هست، این بچه طبق قوانین الهی یه قانونمندی هایی است، این یه سندروم هایی خواهد داشت. این وقتی سندروم دارد و در این جهان به شکل مثلا کمعر یا منگول یا چنین چیز دیگری پدید می آید، اگر این توجه می کرد به اثرات وضعی که وجود داشته است، چون این اتفاقی نمی افتاد. چون توجه نکرده است چون اتفاقی می افتاد. خیلی از این ناهنجاری های مثلا ژنتیکی اکنون علم شناخته است. علم بیان می کند مثلا ازدواج فامیلی یکی از این راه هاست که ازدواج فامیلی نکنید. علم الان این رو گفته، ولی خب اولیاء الهی قبلا اینها رو به انسان ها میگفتن و گوش نمی کردن و این هزاران مشکل برایشان پدید می آمد.
همچنین از اینها به عنوان مثال هایی است که این قصه ها همچنان ادامه دارد، در همه شؤون زندگی ما اینها اتفاق می افتند. از این جهت است که آنها آمدن به ما بگویند که اینجا کجا هست و چه اتفاقی خواهد افتاد. آنچنان که جان بپرد سوی تین، نامه پرد از یسار و از یمین. همچنان که روح به سوی تین می رود، به سوی خاک می رود، نامه هم از یسار یعنی چپ، یمین هم یعنی راست، از چپ و راست نامه ها می آید. یک حالت جالبی هست در قرآن که می گوید آنهایی که انسان ها سه دسته می شوند، آنهایی که نیکبختن آنها نامه رو به دست راستشان می دن. اینها نمادین هست، واقعا آنجا دست راست و چپ وجود نداره. خود راست و چپ یک چیز نسبی هست. ممکن است راست من یک جایی مثلا یک طرف باشد، اگر یک چرخی بزنم راست من عوض خواهد شد. راست همه شما، چپ همه شما، همه فرق میکنه، این نسبی است. بنابراین یک چیز نمادین هست که این نامه اعمال به دست راست خواهد داده خواهد شد. آنهایی که نسبتا گناهکارن، گناه کمتری دارن، آنها از چپ داده خواهند شد. و آنهایی که خیلی گناهکارن، انشمادن یا گفتن از پشت سر به اینها این نامه رو میدهند. اینها در حقیقت همان تصورات وضعی است که در این جهان وجود دارد. اگر انسان در آنجا بود، البته این نامه دادن رو به اون شکل دریافت خواهد کرد. صورت ملکوتی این عمل نامه گرفتن آنجا به این شکل، صورت هر چیزی صورتی دارد. همه اعمال و افکار صورتی دارند، شکلی دارند، ظاهری دارند. این صورت ناسوتی این است. صورت ناسوتی من چنین است که شما میبینید. صورت ملکوتی من غیر از آن است. چه کسانی میتوانند صورت ملکوتی من را درک بکنند؟ آنها که خود در عالم ملکوت دریافتی داشتند، آنها خواهند توانست که این صورت ملکوتی را درک بکنند. همچنان از صورتهای دیگر. بنابراین همه این صورتهایی که ما در این جهان با آنها مواجه هستیم، اکنون صورتهای ناسوتی است. اما اولیای الهی، بزرگان، عرفای بزرگ، آن صورت‌های ملکوتی را هم می‌دیدند. به من نگاه می‌کردند، می‌دیدند که من چه عملی کرده‌ام که اکنون این صورت ملکوتی‌ام چنین است. بوی ملکوتی‌ام بد شده است. رنگ ملکوتی‌ام تیره است، نورانی نیستم. و همه اجزای ملکوتی من به گونه دیگری است. آن جهان‌های دیگر و جهان‌های موازی که بوده است، من در هر کدام به گونه دیگری و به شکل دیگری صورتمند هستم. در کفش بنهن نامه بخل و جود، به دستش میدن تو بخیل بودی یا بخشنده بودی. فسق و تقوا آنچه وی خو کرده بود. فسق یعنی زشتکاری، کار بسیار بد، فسادی که انجام می شود، یک چیزی بماند و بگندد. یا فاسق بودی یا متقی بودی، یا بخیل بودی یا جواد بودی، بخشنده بودی. هر کدام که بود از آنجا مشخص می شود. چون شود از خواب بیدار و سحر، باز آید سوی او آن خیر و شر. صبح که بیدار شد دوباره آن خیر و شر به سوی او می آید. خب شب اگر بخیل بوده است، صورت بخل یک چیز دیگری، صورت جوادی و بخشندگی شکل دیگری است. اینها همه صورت دارد. ما در این جهان این صورت ها را نمی بینیم، اما آن صورت های حقیقی در جهان وجود دارد. آنهایی که اهل بصیرتن می توانند این رو درک بکنند. مانند یک زبان مثلا آلمانی که من نمی دانم و شما می دانید. وقتی من نگاه می کنم این زبان آلمانی رو چیزی دریافت نمی کنم، ولی وقتی شما می بینید کاملا دریافت می کنید. خب این چه شد؟ این همان صورت است، منتها شما از آن بطن صورت آگاه هستید. شما از صورت کلمات مثلا آرامی آگاه هستید، من آگاه نیستم. خب در این صورت شما خواهید توانست با کلمات آرامی ارتباط برقرار کنید، درک کنید چه میگوید، من نتوانم. در همه موارد چنین است. صورت‌های علمیه هم چنین است. صورت‌هایی وجود دارد که علم ایجاد میکند. شما در هر رشته که متخصص هستید، این خود صورتی دارد. چون شما متخصصید، آن صورت علمیه رو شما دارید ولی من ندارم. چون من تخصصم در رشته شما نیست،
از این جهت آن صورت‌های علمیه که شما درک می‌کنید و دریافت می‌کنید من درک و دریافت نمی‌کنم. یک مهندسان مدارهایی رو که می‌بیند، یک فرمول‌های خاصی که می‌بیند، او به راحتی با یک بار دیدن درک می‌کند. من درک نمی‌کنم. همچنین است در مورد ناسوت ملکوت. کسانی هستند که قیافه شناس هستند، چهره شناس هستند. اینها به قول مولانا شاه رو در هر لباسی که باشد میشناسند. خب اینها افرادی هستند که صراف صورت‌ها هستند، صراف جان‌ها هستند. اینها میتوانند جان‌ها رو بشناسند. اما کسانی که با این عناصر آشنا نیستند، اینها درک و دریافت صحیحی نخواهند داشت. گر ریاضت داده باشد خوی خیش، وقت بیداری همان آید به پیش. وقتی که خوابیده همه خستتاش رفت، ولی وقتی بیدار شد، اگر آدم خوبی بود از همان آدم خوب است، اگر آدم بدی بود از همان آدم بد است. ور بود وی خام و زشت و در زلال، نامش آید سیه اندر شمال. شمال همان پشت سر گفتند یا از طرف خواست. شمال غیر از این شمال هست، البته در اصل همین شمال هم که ما میگوییم غلطه، آنها شمال میگویند، جنوب و شمال. ما جنوب و شمال میگیم، این از لحاظ تلفظ غلطه، درسته شمال و جنوب هست. این که این شمال فرق میکند البته با آن شمال، اون اصطلاح شده است در بین اشخاص. شمال یعنی باد شمال و اینها که گفتند، یا باد سبا یا مسائلی که گفتند قرین شده است. اینجا شمال یعنی از پشت سر، یعنی نامه‌ای که چندان باب طبع انسان نیست. میگه اگر خام بودی و زشت بودی، پخته نشدی در راه عشق، و زشت بودی در زلال و گمراهی بودی، نامش از شمال او میاد، از پشت سرش میاد. ور بود وی پاک و با تقوا و دین، چون شود بیدار یابد در یمین. ولی اگر پاک بوده، با تقوا بوده، انسان خوبی بوده، به دیگران بخشنده بوده، بخیل نبوده است، این آدم نام عملش رو به سمت راست خواهد. هست ما را خواب و بیداری ما، بر نشان مرگ و محشر دو گواه. میگه دو گواه میخواهی، میخواهی بدانی که واقعا قیامتی هست یا نیست. این خواب و بیداری ما نشان همان است. بیداری ما محشر است و خواب ما در حقیقت همان نشان خواب ما هست که خوابیده ایم و نشان مرگ ماست. خواب نشان مرگ، بیداری نشان حشر است. حشر اصغر حشر اکبر را نمود، مرگ اصغر مرگ اکبر را زدود. این حشری که کوچک است، حشر یعنی جمع شدن، نشر یعنی پراکنده شدن. حشر و نشر گفتن، ابتدا حشر اتفاق میافتد، اشخاص همه جمع میشوند در حضور حضرت باری، و بعد نشر میشوند، به هر کدام به جایگاه هایی که دارن میدوند. حشر اصغر حشر اکبر را نمود، مرگ اصغر مرگ اکبر را زدود. لیک این نامه خیال است و نهان. این از عالم خیال است. عالم خیال عرض کردیم کدام عالم است؟ عالم ملکوت است. عالم خیال در دیدگاه عرفا همان عالم ملکوت است، نه خیال و توهم و وهم و اوهام، اینها نیست. خیال در عرفان اسلامی بسیار جایگاه والایی دارد. عالم خیال همان عالم ملکوت است. عالم خیال متصل، عالم خیال منفصل. آنچه که بیان کردند از شیخ شهاب الدین سهروردی گرفته تا دیگران، ابن عربی، مولانا، همه اینها به این پرداختند و به این توجه خاص داشتند که این عالم خیال که ما میگوییم عالم برین است، عالم برتر است، که این عالم ناسوت که ما این رو واقعی میپنداریم خیال آن خیال است. خود این عالم پرده آن عالم دیگر است، روپوش آن عالم دیگر است، خود این عالم سایه آن نور عالم دیگر است. این عالم، عالم ناسوت، عالم خیال خیال است، عالمی است که اصلش در آنجا است. تازه اصل اون عالم هم همان خیال است و خیلی مهم است. لیک این نامه خیال است و نهان، وان شود در حشر اکبر پس عیان. ولی در حشر اکبر وقتی انسان ها از ناسوت جدا شدن به سمت ملکوت رفتن، همه چیز در آنجا هویدا خواهد شد، معلوم خواهد شد، گویا از خواب بیدار شدند.
این خیال اینجا نهان پیدا اثر، این خیالی که وجود دارد اینجا پنهان است اما اثرش معلوم است، اثر وضعی که عرض کردم همان اثر وضعی او پیدا هست. این خیال آنجا به رویانت صورت، این خیالی که اینجا اتفاق می افتد آنجا صورتهایش را در آنجا ایجاد می کند. اینجا اگه من خیال خوب داشتم آنجا صورت خوب و زیبا خواهد داد، اینجا اگر خیال بد داشتم آنجا صورت بد خواهد داشت. در مهندس بین خیال خانه ای، در دلش چون در زمینی دانه ای، این خیال از اندرون آید برون، چون زمین که زاید از تخم درون. میگوید یک مهندس رو در نظر بگیرید شما، این مهندس میخواهد ساختمان 40 طبقه ای رو بسازد، چه اتفاقی میفته؟ اول همه آن ساختمان در ذهن او ساخته میشود، در خیال او پدید میآید. او میبایست که در آن خیال همه آن ساختمان رو ساخته باشد، پیهای آن رو، اساس اون رو، همه اون رو دیده باشد. گویا که جلوی چشم اوست و میبیند. عالم خیال این گونه عالمی است. بعد میآید و این رو منطبق میکند و همان رو در عالم بیرون دوباره میسازد. این همان اثر وضعی و اثر صوری است که در آنجا قرار میدهد. چگونه ممکن است فکر ما تبدیل به یک چیز دیگری شود؟ همچنین که فکر یک مهندس تبدیل به یک ساختمان می شود، همچنان فکر من اگر خوب است در آنجا صورت خوبی پیدا می کند، اگر بد است صورت بدی پیدا می کند. بسیار روشن و مبرهن است و مثال بسیار زیبایی می زند. مانند دانه ای که در درون زمین است، این دانه در درون زمین دیده نمی شود. کی دیده می شود؟ آن وقت که حشر او اتفاق افتاد، بعث او و بعثت او اتفاق افتاد و سر بیرون آورد و مشاهده شد. همچنان من دانه هایی در درون خودم کاشتم، دانه ها و بذرهای کینه‌ای در دل خودم کاشتم. این بذرهای کینه یک بار جواب خواهد داد. کجا؟ درختش در کجا ایجاد خواهد شد؟ در عالم خیال، در عالم ملکوت، در آنجا این صورت ها پدید خواهند آمد. ولی اکنون این صورت ها معلوم نیست. هر خیالی کو کند در دل وطن، روز محشر صورتی خواهد شدن. هر خیالی که در دل من وطن کند، وطن کردن هم مهمه، یعنی این که گفتن ممکن است انسان یک خیال خیلی بدی در ذهنش بیاید، خب چه اتفاقی می افتد؟ اگر این معاوده کرد، دوباره برگشت، دوباره آن خیال رو در ذهن خود آورد و با آن خلاصه زندگی کرد، تمکن داد به آن خیال، اون اثر صورتش در آنجا پیدا می شود. به میزانی که اینجا او وقت می گذارد و ذهن خود رو معطوف به آن می کند، آنجا آن غلیظ‌تر و کثیف‌تر می شود و لطافت آن فکر کم کم تبدیل می شود. ولی وقتی یک لحظه یک فکر بد آمد، این چون لطیف است، وقتی در صورت دیگرش در آن عالم ملکوت بود، آن هم لطیف است. آن صورت لطیف سریع از بین می رود، اگر این از بین رفت آن هم سریع اونجا از بین می رود. اما اگر آمد متمکن شد، آمد و فکر او، ذکر او همیشه و همواره با او بود، هر لحظه که بیشتر به او می اندیشد آن تجسد او در آنجا بیشتر خودش رو نشان میدهد، تا جایی که کاملا مجسد و کاملا مجسم و کاملا عینی یک صورت بدیهی بیرونی برای خود پیدا میکند. از اینجاست که میگوید در دل وطن باید بکند. انسان هر خیال، خیالهایی ما داریم، مثلا خیال بد، انسان مثلا میگه بله فلان نقشه رو بکشم بروم مثلا پول فلان رو از کفش در بیاورم. خب این تا زمانی که به آن مرحله نرسیده است خوب است، ولی به محض اینکه این فکر ایجاد شد آنجا صورت آن به وجود می آید و کم کم اون صورت دقیقه غلظت پیدا می کند، غلیظ‌تر می شود تا اینکه دیگر متمکن می شود، دیگر نمی شود اینجا با فکر اون رو از بین برد، دیگر آن کاخ آنجا ساخته شد، با فکر در اینجا نمی توان او رو از بین برد. ولی وقتی هنوز چیز مهمی نیست میتوان با اون انجام داد. این عفو هم که میگن که عفو که عفو که عفو میگن خدایا ما رو عفو کن،
اشاره به همین دارد. یک کاری رو خداوند انجام داده، چون ارحم الراحمینه، خداوند گفته خب از لحاظ وضعی این فکری که تو کردی و در درون تو وطن گزید و وطن گرفت، اکنون آنجا به غلظت خاص خود رسیده است. آن ساختمانی که اینجا ساختی همه آنجا تشکیل شد و تمام شد و دیگر تو نمیتوانی با فکرت او را از بین ببری و یا با عدم فکرت اون را از بین ببری، ولی یک کاری میتوانی بکنی، این است که از من عفو بخوا. عفو یعنی چه؟ یعنی از بیخوبون اثر وضعی رو از بین بردن، از بیخوبون اثر وضعی که انسانها در این جهان قرار دادن او رو از بین بردن. این هم خیلی لطف بزرگی است، خیلی کار بزرگی است. من کار رو انجام دادم، من اثر وضعی رو در آن جهان به وجود آوردم، یک تجسدی و تجسمی پیدا شده است آنجا. من هیچ گونه خودم نمیتوانم این کارو بکنم، ولی اگر از خدا استغفار کنم و توبه کنم به سوی او و استغفار کنم، او میفرماید من عفوک، عفو میکنم. عفا یعنی از بین برد، از نظر لغت عرب عفا یا عفا یعنی از بین برد، منتها جوری از بین میبرد که هیچ اثری هم در آن باقی نمیماند. هر خیالی کو کند در دل وطن، روز محشر صورتی خواهد شدن. چون خیال آن مهندس در زمیر، چون نباتن در زمین دانگیر. ای درویش، از این حالها که گفته شد خبری از آن عالم نمی آید. اگر خبر داشتیم که چنین نبودیم، چنین زندگی نمی کردیم. و این نه به جهت آن است که مردگان فهم ندارند، بلکه حکمت الهی ایشان را خاموش گردانیده است. خب کسانی که اینجا مردن و رفتن، اینها آیا مرده اند؟ نه، جسمشان مرده است، جسمشان در گور است، خود روحشان زنده است و حتی ما رو مشاهده میکنن، ما رو میبینن تا سلسله معاش منقطع نگردد، بلکه حکمت الهی ایشان را خاموش گردانیده است تا سلسله معاش منقطع نگردد. چون که حضرت مولوی حکایتی از زبان مرده میآورد، یک مثالی را میآورد که کسی مرده است، بعد او میگوید خب بگو چه خبره؟ میگه من نمیتونم. میگه بابا بگو اون عالمی که وجود دارد چیه؟ گفت میدانم، ولی من معنی شده ام که بگویم. اگر بگویم سلسله معاش انسان، سلسله زندگی انسان قطع میشود، دیگر هیچ کس حاضر نیست برود کار کند. میگه برای چی کار کنم مثلا؟ هیچ کس دیگر لازم نیست که، نمیخواهد که تلاش کند. هیچ کس دیگر آن فعالیت‌های دنیوی را انجام نمیدهد. وقتی که میسازد برای خراب شدن، وقتی ببیند که آنچه میسازد بعد از مدتی خراب شد و فرو ریخت، آن وقت دیگر کاری نمیکنه. هیچ کسی هیچ چیزی نمیسازد، چون میداند که خراب شدنی است. بنده ای از فوت خواجه میگریست. یک بنده ای بود، یک خواجه عالی مقداری داشت، او مرده بود، او میگریست از غم او، اندوه او میگریست. بنده ای از فوت خواجه میگریست، بر سر قبرش بگفتا حال چیست. این بنده آمد به آن خواجه گفت چه خبر؟ چیه اینجا که بودی؟ خبرهایی بود، حال چه خبر؟ چون نیاری هیچگاهی یاد من، نشنوی این ناله و فریاد من. چرا اصلا تو دیگه خواجه بودی، اینجا خیلی حرف ما رو به حساب نمی آوردی، الان که جدا شدی دیگه با ما سخن نمیگویی، حرفی بزن، چه خبره اونجا، اون عالم چه خبری هست؟ روز دیگر دید در خوابش مگر، گفت ای خواجه چرایی بی خبر. خب این رو هم من امروز چند تا اشاره خاص داشتم برای اهلش، که امیدوارم البته همه اهل این مسائل هستید. چند اشاره خاص داشتم، اشاره مخصوص بود برای اهل آن. یکی از اشاراتم همین است که خواب واسطه بین عالم ناسوت و ملکوت است. انسان اگر خوابهایش را درست کند، انسان اگر خوابهایش را توجه کند، آن وقت نشانه‌ای و بارقه‌هایی از آن عالم را در اینجا خواهد دید. از این جهت است که این همه به آداب خوابیدن اشاره شده است. گفتند دو رکعت نماز بخوانید بخوابید، گفتند وضو بگیرید بخوابید، گفتند به سمت قبله بخوابید، گفتند
شرایط رو اینچنین آماده کنید. گفتن کی بخوابید، کی نخوابید، گفتن زیاد نخوابید و همه اینها رو ما بیان کردن. همه اینها به خاطر این است که تنها روزنی که ما نسبت به جهان دیگر داریم در این جهان همین عالم خواب است و عالم رویاست و این خیلی مهم است، برای اهل آن بسیار مهم است. درسته که قابل استناد نیست، هرگز هیچ جا اگر شما به خواب برای کسی استناد کنی قبول نمی کند. من خواب دیدم تو آوردی به من، مثلا از من مثلا 1,000,000 سکه گرفتی بردی، این سکه ها رو پس بیاور. خب این که کسی نمیپذیرد، قبول نمی کند که چنین بوده است، اما می تواند بارقه هایی از آن قصه بیاورد و کسی که خواب درستی دارد، خواب صحیحی دارد، خواب پاکیزه‌ای دارد، او میتواند که چنین چیزهایی رو ببیند. گفتن مثلا تا 5 ساعت قبل از خواب مثلا غذا نخورید، غذای سنگین نخورید مثلا. خب انسان اگه اینها رو رعایت بکند، اگر شرایط خاص رو داشته باشد، ممکن است در آنجا چیزهایی به او نشان دهند، اگر اعتماد بکند. ولی اگر اعتماد هم نکند دیگر بحث دیگری است. چون نیاری هیچگاهی یاد من، نشنوی این ناله و فریاد من، روز دیگر دید در خوابش مگر. اینجا این بر اون بند خواجه رو در خواب دید، چون روش ارتباط دیگری وجود نداشته است. که گفت ای خواجه چرایی بی خبر، من کنم بر قبر تو صد اضطراب، از ریاضت نشنوم من یک جواب. خب میدانید که عرفا و اولیای الهی، آنهایی که بسیار در سطوح بالای عرفان بودند، اینها از خواب به عنوان یک حجت برای خود نه برای دیگران استفاده میکردند. اگر در خواب به اینها چیزی را مینمودند، اینها اهمیت میدادند. حتی در قرآن شما ببینید انی اری فی المنام اذبحک، حضرت ابراهیم خلیل الله، آن انسان بزرگ، آن نبی عظیم، بر اساس یک خواب آمد سر فرزندش را ببرد. خب پس معلوم است که آن خیالاتی که دام اولیاست، عکس مهرویان بستان خداست. این عکس مهرویان بستان خدا آنجا نشان داده می شود، آنجا معلوم می شود. حضرت ابراهیم بدون وحی مستقیم با خواب برد و سر فرزندش را برید، می خواست ببرد. و اساس این است که خیلی اعتراض کردن که چرا به خواب اول اعتماد نکردی، تو که نبی بودی، تو که با عالم ملکوت ارتباط داشتی، چرا به خواب اول اعتماد نکردی، چرا همان وقتی که شب اول که آن خواب را دیدی چرا به اون عمل نکردی، گذاشتی تا 3 خواب ببینی و بعدش این رو با فرزندت در میان بگذاری. این است که خواب در میان اولیاء الهی حجیت دارد. درسته که در میان عوام حجیت ندارد. چرا؟ چون عوام این رو نمیتوانند درک بکنند و بفهمند. قصه خواب رو عوام درک نمی کنند، اما چون خواص درک میکنند، برای آنها حجیت هم دارد. خیلی مهمتر از به چشم و عیان دیدن است برایشان. خب اینجا هم بوده، تمامی عرفای ما حکایات بسیار فراوانی از هر کدامشان نقل شده است که به این خواب توجه کردند و بر اساس آن اقدام کردند. البته نمیگوییم کسی که خوابش به هر حال خواب درستی نیست، او به خوابهایش نباید عمل کند، برعکس اصلا نباید عمل کند. اینکه خواب کسی چیزی نباشد جز آن پندارهایی که در ذهن خود داشته است، آن افکاری که ذهن او را تسخیر کرده است، نه، این خوابها رو ما نمیگوییم. خوابهای حقیقی، خوابهای واقعی، خوابهایی که مستند به سند الهیه باشد، مستند به سند اولیای الهی باشد، نه هر خوابی. اینها که از غاص احلام است، اینها حلمه، اینها خوابهایی است که جوانان میبینند، اینها خوابهای احتلامیه است، اینها خواب نیست. که آن خوابهای حقیقی که وجود دارد غیر از آن خوابهایی است که دیگران میبینند. آن خوابهای اولیا از نوع دیگری است، چیز دیگری است. نشنوی هرگز مگر زاری من، که از تو در گوشم نیاید یک سخن،
خواجه گفت ای پای مرد با نمک، آنچه گفتی من شنیدم یک بیت. هی میگفت چرا جواب نمیدی سر قبر او و چرا سر قبر میریم؟ حالا این هم بحثیه دیگه. ارواح عادت میکنن به کاری که با آنها میکنیم. اگر شما در جای خاصی بخواهی با آنها ارتباط برقرار کنی، آنها به آن جای خاص خواهند آمد. اگر سر قبرشان بروی، آنجا بیشتر حضور خواهند داشت. آنهایی که البته آزادند و به قول معروف شرایط خاص خودشون رو دارن. از این جهت که این بنده میرفت در سر قبر خواجه، میگفت بابا من هی تو رو میخوانم، هی گریه زاری میکنم، تو جواب نمیدی. آخرش تو خواب اومد بهش جواب داد. گفت خواجه گفت ای پای مردبان، تو پای مردی میکنی، از من دست نکشیدی این چند مدت، آنچه گفتی من شنیدم یک بیت، هر چه میگفتی رو میشنیدم، اما چرا جواب نمیدادم؟ لیک پاسخ دادنم فرمان نبود، فرمان الهی بر اون نبود که من تو رو پاسخ بدم. بی اشارت لب نیارستم گشود. ما دیگه اینجا تو این دنیا نیستیم که هرچه کار خلاف خدا بکنیم انجام بدیم. اینجا سلطان خداوند، سلطنت الوهیت، انقدر این در ملکیت خداوند، مالکیت خداوند، انقدر در عالم ملکوت عظیم است که کسی یارای مخالفت با او ندارد. این دنیاست که ما میتوانیم با خدا مخالفت کنیم، خلاف گفته او انجام دهیم. آنجا دیگر چنین امکان نیست. بی اشارت لب نیارستم گشود، نمیتوانستم لب باز کنم و نمیخواستم لب باز کنم. ما چو واقف گشته ایم از چون و چند، مهر بر لبهای ما بنهادند. این سخن خود مولاناست، این سخن خود مولاناست. ما چو واقف گشته ایم از چون و چند، ما از چگونگی و از چندی، از کیفیت و کمیت ما با خبر شده ایم، ما میدونیم اینجا چه خبره. مهر بر لبهای ما بنهادند، آنکه را اسرار حق آموختند، مهر کردند و دهانش دوختند. تا نگردد رازهای غیب فاش، آنها رازهای معشوق است. رازهای معشوق رو چه کسی میتواند فاش کند؟ نباید فاش شود. تا نگردد رازهای غیب فاش، تا نگردد منهدم عیش و مال. اگه ما یه چیزایی اینجا بگیم، شما همه رها میکنید، همه میرید عبادت میکنید، همه میرید اصلا همه کارهای دنیاتون رها میکنید، میرید فقط شب و روز در سجده، که بابا اونجا خیلی خبرهای زیبایی بود، اونجا خیلی عالی بود. به خاطر اینکه شما از کار و بار و زندگی و معاش و زن و بچه و خاندان و ماشین و آپارتمان و نمیدونم کار و شغل و مقام و ریاست و پول و اینها دست بر ندارید، ما اون راه رو بسته ایم که شما ندانید، در جهل خودتان بمانید. ولی وقتی آنجا آمدید، آنجا همتان آگاه خواهید شد، همه من دیگه منظور. تا ندرد پرده غفلت تمام، تا نباند دیگه حکمت نیخواب. خداوند یک دیگه حکمتی بار گذاشته، میخواد اون همه اون کارهاش به سامان برسد. ما همه گوشیم، کر شد نقش گوش، ما همه نطقیم لیکن لب خاموش. این روح ها میگوین که ما همه گوشیم، کر شد نقش گوش، گوش هستیم، همه میشنویم، تمامی وجود ما گوش است. چون میدانید که ما در عالم جسم گوش داریم، روح همه جایش گوش است. یعنی به هر همه جای روح، همه جای قسمت روح میتواند بشنود، همه قسمت های روح میتواند ببیند. اگر برای روح یک تجسدی و تجسمی قائل شود، این است که همه جای او چشم است، همه جای او گوش است، همه جای او دست است. بنابراین چون این نیست که فقط چشم کوچکی که ما داریم از همه این بدن ما یک قسمت کوچکی برای دیدن است و آن هم محدودیت های فراوانی دارد، نه، آنجا همه وجود روح است. ما همه گوشیم، کر شد نقش گوش، ما همه نطقیم لیکن لب خموش. آنچه ما دادیم دیدیم این زمان، آنچه ما به این ملکوت بخشیدیم، آن آثار وضعی که بوده است، آنچه را داده ایم ما اینجا دیدیم. شما ولی نمیبینید، شما آنچه میدهید به این جهان، آنچه منتقل میکنید، آن انرژی هایی که ساطع میکنید به این جهان از اعمال و احوال و رفتارتان، شما نمیبینید، ولی ما آنچه را که قبلا در آن دنیا انجام دادیم اینها را اینجا میبینیم. این جهان پرده است و غیب است آن جهان. این جهانی که هست پرده است، حتی بالاتر از این عالم جبروت عالم غیب است، نه همین عالم ملکوت هم پرده است.
همچنان که عالم ناسوت پرده عالم ملکوت است، عالم ملکوت پرده عالم جبروت است. عالم جبروت با همه جبروت عظمتش عالم پرده عالم لاهوت است و عالم لاهوت با همه عظمتش پرده حضرت هاهوت است و از این جهت است که با همدیگر اینها با پردگی ارتباط دارند. روز کشتن روز پنهان کردن است، تخم در روز کشتن روز پنهان کردن است. همینطور کشتن بگیم قصه همون حضرت آدم باشد که کشت و در زمین آورد و در اشاره به آیه قرآن باشد، در اینجا هم میتوانیم کشتن بگوییم که مشخص است که درو کردن و تخم در خاکی پریشان کردن است. روز بدرودن گه منجل زدن، روز پاداش آمد و پیدا شدن. منجل یعنی داس، داسهای صاف رو منجل میزنن، داسهایی که گرد باشد معمولا میگیم داس، ولی منجل آن که تقریبا صاف است. هیچ کشتی آنچه می آید به کار، تا نباشی در درو تو شرمسار. آیا هیچ کشتی آنچه می آید به کار، آیا در این جهان چیزی را کشتی و کاشتی که به کارت بیاید در این جهان؟ ما آنچه که کاشته بودیم در اینجا داریم درو میکنیم، آنچه بوده از اینجا ما میبینیم. میدانی که این تخمی که داخل خاک است وقتی بخواهد که رشد کند متلاشی میشود. بدن انسان هم همچنین است، در خاک متلاشی میشود، مانند آن تخمی است که میخواهد بروید در عالم دیگر، در عالم ملکوت این بار دهد، این درخت دهد باشد. روز هشت این حس تو باطل شود، نور جان داری که یار دل شود. آیا یا میتوانیم این رو به جور بخونیم یا اینکه سوالی بخونیم؟ روز هشت این حس تو باطل شود، این حسی که تو داری و نمیبینی، این حس این جهانی تو، حواس پنجگانه تو در این جهان تعطیل می شود، آنجا حواس دیگری گشوده می شود، دیدار دیگری داری، گوش دیگری داری، چشم دیگری داری، همه چیزش متفاوت است. روز هشت این حس تو باطل شود، نور جان داری که یار دل شود. آیا نور روح تو می تواند یاری تو بکند آنجا؟ در لحد کین چشم را خاکا کند، هست آنچه کور را روشن کند. میگه وقتی در لحد اون قسمت پایین دو تا میکنند، یکی گشادتر است که آنجا سنگها رو روی آن مینهند و یکی هم لحد است که میگذارند و معمولا مرده را به سمت راست به شکل به طرف قبله آنجا میگذارند طبق سنت های مسلمانان. وقتی که اونجا هست لحد، اون قسمت پایین گور هست، در لحد کین چشم را خاک آکند، خاک آکنده می کند این چشم تو رو، چشم می پوسد و درون او پر از خاک می شود. در لحد که این چشم را خاک آکند، هست آنچه کور را روشن کند. آن وقت دیگر این چشم نمی بیند. آیا چشمی داری که با آن در ملکوت بنگری کور نباشی؟ آن زمان که این دست و پایت بردرد، زمانی که این دست و پایت متلاشی شود، پر و بالت هست تا جان برپرد.